شاید جای دیدنی قزوین رو ببینیم. الان این ویدیویی که میخوایم براتون بگیریم از مسجد جامع قزوین اومدیم که اینجا رو امروز ببینیم، پس با ما همراه باشید. نمیشه یه چند دقیقه صبر کنید ما الان بیایم؟ این آقا خیلی اومده و مورتش که بدوید میخوام در بست نه گفت دیر بیاید در رو میبندم. از کجا بند از کجا باده گردون ساقیا باده گردون ساقیا از کجا بند از کجا باده گردون ساقیا باده گردون ساقیا آن جام جان افزای را آن جام جان افزای را بریز بر جان ساقیا آن جام جان افزای بریز بر جان ساقیا از کجا سابسکرایب هم کلیک کنید و ما رو سابسکرایب داشته باشید و ویدیو هامون رو لایک کنید اگه دوست دارید ویدیو بیشتر رو ببینید. زنگوله برنامه‌شون پند از کجا باده بگردان ساقیا باده بگردان ساقیا من از کجا پند از کجا باده بگردان ساقیا باده بگردان اینجا چیه؟ آها آب یه جو مثل این چی میگن آب چشم آها چشم
آها من فتاش خواهد طرف مسجد جامع نبایدی جان ای جان جان ما نامدیم از برنا ای جان جان ای جان جان ما نامدیم از برنا بنجه گدارویی مکن در بزم سلطان ساقیا بنجه گدارویی مکن در بزم سلطان ساقیا خیلی ممنون متشکرم خدا نگه. خب بچه ها ما اینجا هم دیدیم ما هم یه مسجد جامع قزوین و حالا میبینیم که جای دیگه قزوین رو با هم دیگه داشته باشیم و تو بلاگای دیگه حتما جای دیگه هم براتون میذاریم. کلا ما هر جایی که بیاییم جای دیدنی شما با ما هستید، پس دنبال کنید بقیه بلاگای ما رو تا بقیه جا هم در واقع جای دیگه قزوین هم با ما ببینید. سلام.